حبیب خدا میگوید اگر پیغمبری به من خاتمه نمیافت، هر آینه بعد من عمر پیغمبر میشد. این حدیث های پیغمبری خدا دلالت بر این میکند که ما با این چهاریار پیغمبری خدا بسیار با احتیاط باشیم. نام ایشان شنیدن برابر در حق ایشان رحمت روان کنیم و همیشه کاری کنیم که حیات ابوبکر، حیات عمر و عثمان و علی برای ما الگو باشد، برای ما دستور باشد، برای ما در زندگیمان عبرت باشد. دوام حدیثی که من اول خواندم، صحابه های مرا دشنام ندهید. در دوام چی گفتند؟ لو ان احدکم، امروز اگر در روی دنیا 1.5 میلیارد مسلمان باشد، رسول اکرم به تمام 1.5 میلیارد مسلمان مراجعت دارد. اگر ای مردم مسلمان، اگر شما مثل کوی احد، یک کوی خیلی برجسته و بزرگ، از طلا اگر در راه خدا صدقه کنید، ما بلغ مد احدهم ولا نصیفه، شما در ثواب و پاداش برابر نیم تنگه که صحابه های من در روی خدا خیر کردن برابر شدن نمیتوانید. نیم تنگه که در راه خدا خیر کردن، اگر مثل کوی احد خیر کرده باشین، در ثواب و در پاداش با اونها برابر شدن نمیتوانید. اونا مسلمان های اصیل بودند. اونا مسلمان هایی بودند که همه عملشان خالص از برای پروردگارشان بود. امروز اگر ما صدقه هم که کنیم، حتمی در صدقه من یگان کسی را شریک میگردانیم. حتمی او را باید که از روی ریا انجام دهیم. پیغمبر خدا این با نور نبوت فهمیدند و گفتند که هیچ وقت صدقات شما و صدقات صحابه های من برابر شدن نمیتواند. من در اول این سخن برای چی یاد کردم؟ چگونه که در حضرت ابوبکر برای شما گوشزد کرده بودم. برادرای عزیز و گرامی، شاید که کسانی پیدا شوند و نسبت این 4 یار پیغمبری خدا سنگ زنند، اینها را زیر مورد محاکمه قرار دهند، از حیات اینها، خطایی های اینها را در بین مردم فاش کنند، لیکن ما استاده و گوش اندازیم، به خدا قسم ایمان ما و شما کامل نیست. خاموش نایستادن من معناش این است که ما در جواب او باید که رد داشته باشیم، اونها را قبول نسازیم، اونها را هیچ وقت در این سخنهای تحقیر آمیز و نادرست هیچ وقت باید پیرو نشویم. ما حق نداریم که خدا رحمت کند صاحب مذهب ما و شما امام ابو حنیفه را در فقه اکبر میگوید ولا نذکر احد من اصحاب رسول الله الا بخیر. هیچ وقت آدم مسلمان حقوق ندارد که صحابه های پیغمبری خدا را با بدی یاد کند، بلکه در گردن هر یک مسلمان شرط این است که آنها را فقط به خیر یاد کند. برای این دادرای عزیز، من 2 جمعه اطراف قصه های عبرت آموز حضرت عمر برای شما قصه کردم. همه این به خاطر او هست که ما محبت حضرت عمر را باید در دل داشته باشیم. حضرت عمر را دوست داریم و اگر مثل عمر هم که در اسلام خدمت کردن نتوانیم، اقلا یک حصه حضرت عمر را در دین مان، در جامعه مان، در اسلام مان خدمت کنیم. همه این قصه ها مخصوص برای همین است. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بار همراه صحابه ها نشسته بود و به سخنرانی آغاز کرد. گفت حبب الی من الدنیا ثلاث، من دنیاکم ثلاث. امتان من، پیروان قرآن، من از همین دنیایی که حیات دارم، همراه شما زندگی دارم، 3 چیز از این دنیا را دوست می دارم. حضرت آغاز کردند الطیب و جعلت قرة عین فی الصلاة و النساء. یکم خوشبویی را دوست می دارم، همیشه می خواهم چه شب باشد چه روز باشد، چه در حالت بیداری چه در حالت خواب، خوشبویی بدن من بوی خوش کند.
حتی ببین خدا رحمت کند فقهای ما و شما را، حتی مرده ها ما نمیگویند خوشبویی کنید مرده ها را. این سنت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم است که ما برادرای عزیز و گرامی همیشه بوی خوش کنیم، همیشه از بدنهای ما و شما بوی عطر، بوی مشک همیشه می برآمدگی باشد. این حبیب خدا دوست می داشتند، چیزی را رسول اکرم دوست داشتند ما نیز باید که دوست داریم. الحمدلله امروز اینقدر خوشبویی ها زیاد هستند. استفاده بر این زنده کردن سنت پیغمبر است، شما در پیشگاه خداوند اجر پاداش میگیرید. نگوید من موسفید هستم، نگوید که من کمپیر هستم، نگوید که من جوان هستم. مثلا همه شما باید که بوی خوش کنید. دویم حبیب خدا گفتند نماز دوست می‌دارم، عبادت دوست می‌دارم. سوم چیزی که رسول اکرم گفتند این بود که زن را دوست می‌دارم. مقصد از زن آن زنهایی که در نکاح داشت مطلب این نیست، بلکه زن را دوست می‌دارم. مقصد زن چی مادر باشد، زن چی خواهر باشد، زن چی زن مسلمان باشد، به خاطر خدا اینها را دوست می‌دارم. ما نیز باید برادرای عزیز، چند روزه که به من سوال می آید، الحال در خانه منتظر جوابند، همگی شکایت است و شکایت است و شکایت. چی زنها از مردها شکایت دارند، چی مردها از زنها شکایت دارند. برادرای عزیز و گرامی، فرمان الله هست، فرمان پیغمبر خدا هست، با زنهاتان نیکویی کنید، با زنهاتان معامله خوب کنید، زنهاتان دوست دارید. رسول اکرم ولی نسائکم علیکم حقا میگوید، یقین دانید که انا همین زنهایی که امروز در نکاح شما هستند به گردن شما حقها دارند. چه حق دارند؟ حقهن علیکم ان تحسنوا الیهن فی کسوتهن و طعامهن ولا تضرب الوجه ولا تقبح ولا تهجر الا فی البیت. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میگوید وقتی که بیهوده نزنید، زنها را سیاه و کبود نسازید. دوم اینکه زنها را دشنامهای قبیح ندهید. این فرمان پیغمبر خدا است، اجرا نکنید برادرای عزیز، در پیشگاه خدا گناهکار میشوید. سوم اگر زنها به خاطر که مبادای شما را دلتانم که رنجاندن، به خاطر که اونها را درس دادن، اونها را تعلیم دادن، جایگاه خوابتم که از پهلوش جدا کردی، در همان خانه جدا کن که خود زن در همون خانه خواب است. دیگر اینکه طعام زنها هم به گردن شما هست، زنها را از طعام آماده کنید. دیگر لباس گفتن پیغمبر خدا، لباس های زنها هم به ذمه شما هستند. ولی امروز عید است، من باور دارم، لیکن برای زنها نخریدن، برای دخترهاشان لباسی خوب نخریدن، برای مادرهاشان لباسی خوب نخریدن. اگر بعدش برای زن و دخترش خریده باشن، برای مادرش خریدگی. مرد نزد رسول اکرم آمد، ما احق الناس بحسن صحابتی، از همه در نزدیکترین نزدیک پیغمبر خدا به سوی من کیست؟ حبیب خدا چی گفتند؟ امک ثم من، امک ثم من، امک. مادرت گفتند. حبیب خدا یاد کردن، من نمیگویم که در زنهاتان خدمت نکنید، لیکن حق اول حق مادر است. مادر خوشنود کنید، مادرهاتان یاری رسانید، مادرهاتان دعاشون در این روزهای خیلی پرقیمت گیرید. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم وقتی که امر کردن که زنها را نزنین، ولا تضربوا اماء الله، حدیثی صحیح است، شما زنها را نزنید گفتند. حضرت عمر رضی الله عنه حجره پیغمبر در آمد، زائرن النساء علی ازواجهن، پیغمبر خدا شما گفتید زنها را نزنید، طی چند ماه شد که ما زنها را نمیزنیم، با زنها کار نداریم، لیکن این زنها از حد گذرانیدن، ما را اطاعت نمیکنند. حضرت عمر گفتند فرخص رسول الله صلی الله علیه و سلم علی ضربهن، پس
حضرت عمر گفتن حق میگویی؟ آیا اطاعت تا نمیکنن، گوش تا نمیکنن، سخن شما را اجرا نمیکنن؟ گفت بله. گفت پس رفته آدابشان دهید. وقتی آمدن مردها، آدابی که پیغمبر خدا گفت ضربهن غیر مبرح بود، زنید آن مقداری که وجود اونها آثار کبوتی و سیاهی را نبیند. لیکن مردها از حد که گذرانیدن، زنها یک جمعیت جمع شدن و اطراف خانه پیغمبر خدا را فرا گرفتند، گردی حمایی کردند. گفتن زن پیغمبر خدا مردها ما را میزنند، مردها ما را عذاب میدهند. رسول الله در بین صحابه ها برآمد اعلان کرد کدام زنی که اگر از پشت شوهر خود شکایت میکند، شوهر او بهترین مؤمن به شمار نمیرود. اینم رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفتند. به این خاطر رسول اکرم زن دوست می داشتن به خاطر حرمتش، به خاطر شهوترانی نه. اگر پیغمبر خدا آدم شهوتران میشد، همه زنهاش بیوه نمیشد. همه زنهای او بغیر یک عایشه کلا همش بیوه بودند، صاحب 5 فرزند و 2 فرزند و 3 فرزند بودند. اگر پیغمبر خدا شهوترانی میکرد، هر زنی که میگرفت دختری باکره میگرفت، لیکن کلا همش بیوه بودند. از این خاطر رسول اکرم به خاطر مادر بودن، به خاطر زن بودن اونها را احترام میکردند. حضرت ابوبکر در این مجلس اشتراک داشتن، از جای خود خیستن، گفتن ای حبیب خدا منم 3 چیز را دوست می‌دارم. گوش اندازین که صحابه پیغمبر چه چیز را دوست می‌داشتند. دادرای عزیز، دوست داشتن اونها را امروز با دوست داشتن خودتان مقایسه کنید. شما چی را دوست می‌دارین امروز؟ اگر شما را پرسند چی را دوست می‌دارین، باور کنید من قسم میخورم به خدا که در فکر شما آن چیزی که در فکر این صحابه ها گذشته بود در فکر شما نمیگذرد. ببین ابوبکر صدیق چی گفت؟ النظر الی وجه رسول الله. یکم چیزی که دوست میدارم این است که هیچ وقت چشمهام از این چهره مبارک تو جدا نسازم، همیشه از چهره مبارک تو را تماشا کنم. ببین دوم چی را دوست می‌داره ابوبکر؟ انفاق مال علی رسول الله. دوست می‌دارم که تمام دارایی که دارم، تمام بایگری که دارم در بغل تو ای حبیب خدا اونها را ریزم و این تو در راه اسلام صرف کنی. سوم چی را دوست می‌داری؟ ای یکون ابنتی تحت رسول الله. دوست می‌دارم که یکی از دخترهای محبوب ترینم که عایشه در نکاح تو باشد. ببین 3 چیز ابوبکر صدیق دوست می داشتن. حضرت عمر رضی الله عنه از جای خود خیست. ببینید گفتن حبیب خدا منم 3 چیز را دوست می دارم. چی را دوست می داره؟ الامر بالمعروف و النهی عن المنکر و ثوب الخلوق. حضرت گفتن حبیب خدا من دوست می دارم. چی را دوست می داری؟ امر معروف دوست می دارم. باز چی را دوست می‌داری؟ نهی منکر دوست می‌دارم. باز چی را دوست می‌داری؟ دوست می‌دارم که لباسام همیشه از پارگی عبارت باشد. این 3 چیزی بود که حضرت عمر دوست می‌داشتند. ببین امروز بعضی برادرای ما و شما باور کن تا جایی که امر معروف و گوش کند صدای را گوش می‌کند که این گوش‌ها همش مسئولیت در پیشگاه خدا دارند. اینا در پیشگاه خدا جواب می‌گویند. عمر امر معروف دوست می‌دارد، عمر نهی منکر دوست می‌دارد، عمر لباس پارگیدار دوست می‌دارد. چرا ما دوست نداریم؟ مایلش امروز لباس پارگیدار را نمی‌پوشیم ما و شما، اکنون اون تقوایی را که خدا عمر را داده بود هیچ وقت ما و شما را دادگی نیست. لیکن حد اقل امر معروف دوست داریم، نهی منکر دوست داریم. اگر دوست نداریم والله که حدیث پیغمبر خدا هست والذی نفسی بیده، قسم به خدا گفتن لتأمرون بالمعروف ولتنهون عن المنكر او ليوشكن الله ان يبعث عليكم عقابا منه ثم تدعونه فلا يستجاب لكم. رواه مسلم. این روایت مسلم است. حبیب خدا گفت در کدام خانه، در کدام محله، در کدام شهری که امر معروف و نهی منکر قطع شد، قسم به خدا که در اونجا عذاب پروردگار می آید. قسم به خدا گفتند عذاب پروردگار در اون خانه و در اون ناحیه و در اون مملکت می ریزد. حبیب خدا گفتند ثم تدعونه، اون حالت پشیمان می شویم
دستاتان میبردارین، دعا میکنین که خدایا این عذاب بردار، فلا یستجاب لکم، خدا دیگر دعای شما را نمیشنود، خدا دعای شما را دیگر قبول نمیکند. این سخن پیغمبری خدا هست. حضرت عمر این سخنها را میدانست، به این خاطر موعظه را دوست می‌داشت، موعظه را احترام میکرد. خدا رحمت کند صوفی علیه را میگفت بهترین عمل که موصوف است نهی منکر و امر معروف است. بهترین عملی که در پیشگاه خدا پاداش دارد، اجر دارد، چیز؟ شنیدن سخن خدا هست، شنیدن آن چیزی که خدا نهی کرده است اونها را شنیدن است. دادرای عزیز، همیشه با امر معروف باشید، همیشه نهی منکر گوش اندازید. این برای شما به خدا قسم طبابت است. الا بذکر الله تطمئن القلوب. خدا در سوره رعد میگوید کدامت اگر میخواهید که به کسل دل مبتلا نشوین، یا کدام تو امروز کسل دل دارین، بهترین طبابت برای شما این است که امر معروف و نهی منکر گوش کنید. این دلهای شما را طبابت میکند، این جسمهای شما را طبابت میکند، این عصبهای شما را طبابت میکند. هر جینی که در وجود شما هست با شنیدن امر معروف جین از وجود شما دور میرود. با امر معروف باشین، با نهی منکر باشین. همین یک طبق نان کردی، 4 کس هم فیراد کردی، کاری کن که در بین همون یک اهل علم باشد، یک حدیث پیغمبر خدا را اقلا در گرد همون دیگه که تو کردی و در گرد همون طبقه که تو داری موعظه کند، انشاءالله اون پاداشش دیگر است، اون اجرش دیگر است. حضرت عمر امر معروف دوست می داشتند، نهی منکر دوست می داشتند. بار حضرت عمر می گوید نزد حبیب خدا آمدم و استأذنت للعمره. در مدینه بودیم، از پیغمبر خدا گفتم حبیب خدا اجازتم نمیدهی که حج عمره روم. حج عمره، حج فرضی نه، حج فرضی را حضرت کرده بودن، حج عمره روم. حج عمره هم سنت است. حج عمره در هر یک ماهی که رویم درست می شود. فقط سعی صفا و مروه دارد، فقط طواف دارد، مقصد عرفات ندارد، چگونه که در حج فرضی فرض است. در تمام سال این سنت است. تا که روین انشاءالله شما ثواب میگیرین اگر شرایطاتون باشد. آمدم پیش حبیب خدا و گفتم ای حبیب خدا، میخواهم که حج عمره روم. در حدیث بسیار با دقت باشین چی گفتن پیغمبر خدا حضرت عمر؟ لا تنسنا یا اخی من دعائک، فقال کلمة ما یسرنی ان لی بها الدنیا. حضرت عمر گفتن وقتی که من اجازتی حج عمره را از پیغمبر خدا درخواست کردم، رسول اکرم چنان جواب گو قسم به خدا اگر تمام دنیا را در عوض این کلمه برام میدادن من قبول نمیکردم. تمام دنیا را با تمام قصرش، با تمام زیور و زیوراتش اگر میدادن، من به این جمله که پیغمبر خدا گفت هیچ وقت عوضش نمیکنم. این چی جمله باشد؟ لا تنسنا یا اخی من دعائک. عمر گفتن راهی سفید برای تو رو، گفتن حج عمره را بکن لیکن در دعات محمد فراموش نکن. ببین، لیکن در دعات وقتی طواف کردی و در عبادت نشستی، محمد که حبیب خداست در دعات و یاد کن، در حق محمد دعا کن. این از این خیلی بزرگی است برادر عزیز، این خیلی بشارت بلند، این خیلی بهای کلام برای عمر رضی الله تعالی عنه هست. در دعات محمد یاد کن. محمدی که اگر دعای عمر هم نمیشد و در پیشگاه پروردگار محبوب ترین بنده هست، لیکن شرف عمر برای تمام امت اسلام اعلام کرد که ببین از عمر دعا میخواهد رسول اکرم صلی الله علیه و سلم. شب معراج بود، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم هر یک قبط آسمان در یک پیغمبر را زیارت میکرد. عاقبت پروردگارش زیارت کرد، با پروردگارش هم صحبت شد. بعد هم صحبت شدن اجازت گرفتن که با همراهی جبرائیل جنت و دوزخ سیرش دهد. جبرائیل پیش پیش
رسول اکرم از پس به دوزخ رفتند، دوزخ تماشا کردند که اگر یادتان باشد من یک جمعه در اطراف این سیر پیغمبری خدا در دوزخ برای شما بیان کرده بودم. دیدن رسول اکرم صلی الله علیه و سلم پیغمبری مهربان که بودند بسیار از دوزخ خسته شدند، عذابهای دردناک دیدند، عذابهای هر گونه را دیدند، بسیار حضرت خسته شدند. بعد از آن جبرائیل دید که حال خستگی و غم و دقت رسول اکرم فرا گرفته است، حضرت جنت آوردند. در جنت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میگوید وقتی که من وارد شدم آن ناز و نعمت جنت که دیدم، خیلی اشتیاق جنت در وجود من بیدار شد و اولین شخصی را که در جنت دیدم این رمیسا بود، این زن بود که در دنیا از خدمت شوهر وارد جنت شده بود. این رمیسا بود، میگوید زن ابو طلحه، خدمت شوهر کردن در دنیا، دعای نیک شوهر را گرفتن. رسول اکرم اولین شخصی را که وا خوردم انا همون رمیسای زن ابو طلحه بودم. بعد از آن میگوید وقتی که جنت قصرهاش تماشا میکنم، ولی چگونه ما و شما در تلویزیون اگر یگان مملکت‌هایی را که آشیانه‌های بلند دارد و تماشا میکنیم میگیم چی دولت‌های زیبا هست، رسول اکرم به نزد این آشیانه‌ها میگذشت. در حدیث مبارک میگوید که 60 میل برای یک آدم جنتی پروردگار عمارت آباد کرده است. 60 میل وقتی که من حساب کردم در خانه 300 کیلومتر بلندش بوده است. 300 کیلومتر پروردگار برای هر یک جنتی قصر در جنت دارد. ببین در دبی یک عمارت دارن 1 کیلومتر بلندی دارد، تمام دنیا را در حیرت گذاشته است. 1 کیلومتر الله 300 کیلومتر عمارت دارد برای یک مرد جنتی میبخشش. رسول اکرم وقتی این عمارت ها را تماشا میکرد لذت میبرد. خیلی وقتش خوش شد که امت من وارد این قصرهای زیبا میشوند. بعد از آن میگوید یک قصر را دیدم که در بین همه قصرها فرق کننده بود. این قصر تماما قصر دیگر بود، ساختش دیگر بود. آن چیزی که در اونجا استفاده شده بود اون هم از مصالح های خیلی قیمت استفاده شده بود. فابصرت، نگاه کردم، فقلت لمن هذا، پرسیدم گفتم این قصر زیبایی که فرق کننده است این قصری کی باشد؟ فقال لعمر ابن الخطاب. ببین جواب از جنت می آید. این قصری که می بینی خیلی دیگرگونه است، این قصر عمر فرزند خطاب است. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم وقتی که از شب معراج گشتن این حکایه را در زمین در پیش عمر حکایت دارند، در نزد مردم حکایت دارند، سیر جنت حکایت دارند. حضرت عمر گوش میکرد. وقتی که این سخن حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفتند فاردت ان ادخله، وقتی گفتن این از عمر ابن الخطاب است اراده کردم اینکه وارد شوم، خواستم درونی باید تماشا کنم. فذکرت غیرتک، میگه به سوی عمر نگاه کرد و گفت، عمر میگه پرسید رسول اکرم آیا واردی اون خانه شدی یا نشدی؟ رسول الله گفت که غیرتی تو مرا نگذاشت که وارد خانه تو شوم، غیرتی تو نگذاشت که من وارد خانه تو شوم. رسول اکرم فبکا عمر مثل کودک میگریست در پیش پیغمبر خدا، میگفت علیک اغار، ای حبیب خدا پدر و مادرم فدای تو باد، نخواه که من از تو دیده با غیرت تر باشم، نخواه که من از تو دیده جسارتی بلند داشته باشم. رسول اکرم میگوید نگذاشت که غیرتی تو نگذاشت که من وارد قصر تو شوم. این انا همان عمر هست که شاید بعض ناخلف ها نسبت عمر تحقیر داشته باشد، بعض انسان های ناپاک و افلاس حضرت عمر مورد محاکمه قرار دهند. انا همون عمر هست که من از زبان پیغمبر
ترجمه حال او را، فعالیت او را، بزرگی او را به زبان شما گفته ایستادم، به گوش شما رسانیده ایستادم. حضرت عمر آدمی با غیرت بودند، البته غیرت داشتند. بار رسول اکرم صلی الله علیه و سلم از جهاد برگشتند، با غنیمت بسیار و با غلبه برگشتند. به ناگاه میگوید یک زنی سیاه‌پوسته در دستش یک دایره داشت، آمد پیش پیغمبر خدا را گرفت و گفت حبیب خدا، پیش از آن که تو جهاد رفتی من نظر کردم که رسول اکرم اگر صحت و سلامت برگردد، با غلبه برگردد، من در پیش او دست میزنم، دایره میزنم. حبیب خدا اینه من نظر کردم. حبیب خدا گفتن بگذار مادر، گفتن دایره بزن. گفتن این سیاه‌پوست میگه دایره میزد در خانه پیغمبر خدا. این هنگام میگه علی در آمدند، این زن دایره را میزد. حضرت ابوبکر در آمدند، این زن همون دایره زنی را دوام داشت. حضرت عثمان در آمدند، این زن از دایره زنی باز نایستاد. لکن وقتی عمر در آمد، این زن درها دفش را جمع کرد و در یک بیخی خانه نشست. از عمر ترسید. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم خنده کردند، تبسم کردند، گفتند ای عمر، گفتند قسم به خدا، گفتند که از سایه تو شیطان میترسد، شیطان از سایه تو میترسد. گفتند حتی شیطان گفتند از تو میگریزد. ببین شیطان از عمر میگریخت. شیطان سایه عمر دیدند قوت نداشت برادر عزیز. لیکن امروز امت اسلام ببینید، امروز شیطان از بعد شخصیتان میگریزن. به خاطر چی؟ به خاطر که اینا از شیطان گذرانیدن. بله شیطان میگریزد به خاطر که دیگر شیطان لازم نیست برای جسم او، وجود او، زیرا وی آن عملهای را انجام میدهد که شیطان در حیرت گذرانیده است. خدا رحمت کند حضرت جنید قصه معدن حال میزند. مولوی حضرت جنونی چنین نقل است اندر ساعتی روز، جنید اندر ره میرفت با سوز. دوستای خدا با سوز میرفتند در قضای راه، هر طرف این خیل زنای بیگانه و زنای هر گونه را تماشا کردن میرفتند. هر خانه در مثل گاوی بیشاخبند نمی در آمدند، در راه ها سوخته سوخته میرفتند، در فکر خدا بودند. به ناگاه دید اون ملعون شیطان به مکاری شده چو طفل عریان، جهت در گردنی هر کس سواره، جنید انداخت سوی اون نظاره. نگاه کرد شیطان هم میشناختن، از شیطان دیگر شناخته نمیشود. اونا شیطان هم میشناختن. دید که شیطان خودش را به منزله کودک کرده است و کودک چکل است. هر یک آدم کودک که بیند حتمی یک سری و یک دستمال میکند، یک دوستداری میکند. شیطان میدانست که خودش به کی مبدل کند و هر یک شخص می آمد این طفل می برداشت، میدانست که این شیطان است. بوسه میزد، به او پیسه میداد، به او غذا میداد. جنید که وی شناخت به او نظاره کرد، گفت عیب نمیدانی، عیب نمیدانی، گفت که در گردن این مردم سوار بشوی، عیب نمیدانی که این مردم با تو اینقدر معامله خوب دارن، عیب نمیدانی، گفت از خدا نمیترسی. لیکن ابلیس چی جواب گفت؟ جواب ابلیس ببینه، بسیار جواب قابل قبول به جنید گفتن. جواب گفتن که جنید دیگر عاجز آمدن. بگفت ابلیس مردم نیست اینها، چو گاو و خرچران در روی دنیا. اینایی که میبینی من سوارشان میشوم، اینا را تو گفت آدم نگو، اینا را مردم نگو، اینا کسانی هستند که چو گاو و خرچران در روی دنیا. بود مردم همان قوم جگرریش که رای حق پرستی کرده در پیش. آجا تو مردم گفت جنید تو هستی، هر یک دم میسوزی، هر یک دم در یاد خدایی، هر یک دم در فکر قیامتی. اینا پروای قیامت هم ندارن، پروای گور هم ندارن. بعضش آنقدر به انصاف است که زنده شدن در قبر باور ندارد، اگرچه نماز هم که خواند. ولی این حقیقت دارد. باور کنین بعضش نماز هم میخواند، قیامت در باور ندارد. زنده شدن در قبر و عذاب و راحتی قبر در باور ندارد. شیطان گفت، جنید گفت هیچ وقت نگوین که اون مردمی که با تقوا هست، خدا ترس هست، با اونا من چقه نمیشوم، من قوتم ندارم با اونا نزدیک شوم. لیکن اینهایش که از من گذرانیدن، اینا همش گاو و خری من هستن، من اینا را سوار میشوم.
این معدن حال میگوید. یکی از من نرنجد یگان کس. هرچی میگویم سخن عزیزها هست، سخن خدا و پیغمبر است. به خدا قسم هیچ کدامش سخن من خودم نیست. حضرت عمر غیرت داشتن. رسول اکرم گفتن شیطان از تو میگریزد ای عمر. عمر غیرت داشتن که وقتی عمرو ابن العاص ببینین میری شهری مصر شد، در مصر میری شهر بود. حضرت عمر در خلافت بودن، سردار بودن، رئیس بودن، کلان بودن، همه اونها در زیر اطاعت حضرت عمر بودن. بار عمرو ابن العاص بچه داشت به نام محمد. این حکایه را، این قصه را انس ابن مالک میکند. میگوید بار در پیش حضرت عمر نشسته بودم. انس ابن مالک میگوید این صحابه پیغمبر خدا هست. به ناگاه میگوید یک شخص دروازه حضرت عمر کشاد، همون کابینتی که حضرت عمر اتاق کارش بود، و خودش را میگوید در زمین پرت افتاد، داد و وای گفته عمر به دادم برس، عمر جان مرا خلاص کن. گفتن حضرت عمر این حالت در این مسلمان دیدن، حیرتی شدن. گفتن که از جان بنده خدا از کجا هستی؟ گفت از مصر هستم، مصری هستم. گفت چی معامله داری؟ جای آمدی که هر کسی که به تو ظلم کرده باشد قسم به خدا گفت ظلم او را، انتقام او را من از تو میگیرم. سخن بران گفت کی به تو ظلم کرده است؟ گفت در مصر والی داری، میری شهر داری به نام عمرو ابن العاص، بچه دارد به نام محمد. اسب دوانی تشکیل کردند. در این اسب دوانی اسب من پیش رفت. لیکن این بچه که بچه میری شهر بود، بچه سردار که بود، چند قمچین در پشت من زد و مرا قفا انداخت تا که من جای اول اشغال نکنم. بعد که مسابقه انجام یافت او میدانست که من این شکایت به تو میرسانم، برده مرا در زندان انداختند. من از زندان گریخته به پیش شما آمدم، عمر به دادم برس. حضرت عمر ببینید چیکار میکند. حضرت عمر ناراحت شدن. انس ابن مالک میگوید بسیار غضب آلود شدن. در او مکتوب نویساندم به عمرو ابن العاص، زمانی که مکتوب را میگیری در حال همراه فرزندت محمد به اتاق کاری من حاضر شد. مکتوب عمرو ابن العاص گرفت، وجود او در لرزه فرا گرفت. میدانست چیزی سر زده باشد. وقتی آمد میگوید چند روز عمر او را قبول نکرد، چند روز قبولش نکرد، خوب عذاب کشید. بعد از آن قبولش کرد. اول عمرو ابن العاص در آمد، فرزندش ندید، کمی توقف کرد، نگاه کرد که بچه‌ش هم در آمد. انس ابن مالک میگوید من نزد حضرت عمر بودم. گفت ای عمرو، گفت این مردمی که آزاد از مادر تولد شدن برای چه همه اینا برای خود غلام گردانیدی؟ گفت چیکار کردیم حضرت؟ گفت مصری را در آورد نزد من. مصری در آمد. گفت اینا دیدین؟ گفت بله دیدم. حکایه کن. حکایه کرد. همچین در دست آدم مصری حضرت عمر دادن. محمد بچه اد را در تنه خرما ببند. بستن. بگیر قصاصت را از بچه آن کسی که افتخاری به پدر و مادرش کردن. بگیر. گفت این افتخاری با همین تکیه بر همین کرده بود و الا این کی دارد؟ گفت در پیش پدرش گفت قصاص را بگیر. گفت این میگوید انس ابن مالک میگوید یک چند ضربه زدن. اول میگوید انس میگوید من بسیار طلبگار بودم که عمر بسیار خوب کرد، قصاص از این مرد گرفت. لیکن وقتی دیدم که بسیار به شدت میزد، حضرت عمر را گفتم که باز دار ویا، بس است برای او. حضرت عمر امر کرد، باز اس گفت قمچین نگو در تنه عمرو ابن العاص بزن، پدری او را بزن. گفت که این آدم مصری آدم عادی بودن. گفتن حضرت گفتن من از شما راضی شدم، من از شما راضی شدم. گفت این کس به من جبر کرده بود، من حقی خود من از پشت این آدم گرفتم، لیکن من به پدر این کس گفت کار ندارم. ببین این غیرت نیست؟
این غیرت حضرت عمر بودن، هم غیرت بودن، هم چی بودن؟ هم عدالت حضرت عمر بودن. خدا رحمت کند حضرت عمر رضی الله عنه را. بار رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در حدیث مبارک گفتند لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیه من والده و ولده و الناس اجمعین. اینم روایت مسلم است. ایمان شما کامل نیست ای بندگان خدا تا زمانی که شما خدا و رسول او را از پدرتان، از مادرتان، از تمام یار رفیق، از تمام نزدیکترین انسان اگر شما دوست ندارید، خدا و رسول او را اگر از پدر و مادر و از یار و رفیق و از مال و چیزی دنیا اگر دوست ندارید، ایمان شما کامل نیست. گفتند پیش از آنکه من دوام اینه که با عمر وابستگی دارد بیان کنم، اینجا یک چیز یادم آمد. ببین رسول اکرم میگوید اگر شما خدا و پیغمبر را از پدر و مادرتان، از فرزندهایتان، از تمام مردم، از آن چیزی که در خزینه داری دوست نداری، ایمان تو ایمان کامل نیست. ایمان تو ایمان کامل نیست. برادرای عزیز و گرامی، حق هست این حق است. زیرا رسول اکرم در دیگر حدیث مبارک میگوید که تا زمانی که اگر ما خدا و پیغمبر از اینها دیده بالاتر دوست نداریم، ما حلاوت ایمان چشیده نمیتوانیم، شیرینی ایمان ما حس کرده نمیتوانیم. دیگر این که برادرای عزیز و گرامی، چرا ما الله را دوست نداریم؟ اللهی که به بندگانش مهربان است، اللهی که بندگانش نوازش میکند، اللهی که در قرآن سوره رعد میگوید له معقبات من بین یدیه و من خلفه یحفظونه من امر الله. ببین پروردگار میگوید من شما را ای بندگان خدا، ای مخلوقات دوست می‌دارم، به خاطر دوست داشتن برای شما 4 ملائکه را پاسبان پرتافتم. ببین 4 ملائکه شما را شب و روز محافظت میکنند، شب و روز. مفسرای قرآن میگن 2 تا این کرامن کاتبین است که نیکی ها و بدی های شما را مینویسد، لکن 2 این از پیش و از پس تو همیشه تو را محافظت از ضرر جن ها میکند تا که جن ها به شما ضرر نرساند. برادرای عزیز گرامی، آیا این مهربانی نیست؟ یک پدر و مادر یا یک یار رفیقی که یا اگر یک پاسبان یا هم تلخیو که میگویم اگر در ما باشدن اونا شب خواب میکنن، لیکن اینا خواب نمیکنن، همه زمان اونا بیدار هستن. بندگانش چیکار میکنن؟ پاسبانی میکنن. ببین ما تا این اندازه در بعض مورد انصافان از ما دور است که برای همون پاسبان هایی که جدا کردیم 2 کس باشد 3 کس باشد شاید کمترین $100 جدا میکنیم. $100 هر یک سری پاسبانه برای که مرا محافظت میکند که یگان شخص بر من نزدیک نشود، برای اونا جدا میکنیم. لیکن همون انسان برای همین پاسبان هایی که خدا از ضرر جن نگاش میکنند اگر رو گوی $100 در راه خدا تی نمیتد باور کن. $100 در راه خدا خیر کن برای خاطر همین پاسبان هایی که تو را از جن نگاه میکنند.